فکر کن یک عمر عاشقانه با شوهرت زیر یک سقف توی خونه زندگی میکنی. بعد شوهرت فوت میکنه و تو دیگه مالک اون خونه نیستی. ماجرا چیه؟ یک خانم بعد از فوت شوهرش تصمیم میگیره تنها خونه ای رو که از شوهرش بهش به ارث رسیده بفروشه و بره شهرستان پیش خانواده‌اش و با اونها زندگی بکنه. برای نوشتن مبایعه نامه میره مشاور املاک. بهش میگن تو نمیتونی کل خونه رو بفروشی. چرا؟ چون شوهر شما بچه نداشته و شما فقط 1/4 از اموال رو به ارث میبری. این خانم برای مشاور اومد پیش من و گفت یعنی بعد از یک عمر زندگی سهم من فقط 1/4 از یک خونه کوچیکه؟ اینطوری که من پول اجاره خونم نمیتونم بدم. راهی هست که من مالک کل خونه بشم؟ گفتم متاسفانه نه. اگه شوهر فوت بکنه و بچه داشته باشه، همسرش 1/8 از اموالش رو به ارث میبره و اگه بچه نداشته باشه 1/4. بقیه اموال مال سایر وراث. اگه هیچ وارث دیگه‌ای وجود نداشته باشه کل خونه مال زن میشه؟ خیر، بازم سهم زن فقط 1/4 از اون خونه است. پس بقیهش مال کیه؟ مال دولت. حتی اگه اموال شوهر فقط یک خونه کوچیک باشه فرقی نداره، بازم سهم زن فقط 1/4 از اون خونه است و اگه بخواد توی اون خونه بشینه باید به دولت اجاره بده و موقع فروش هم فقط 1/4 از پول خونه به اون زن میرسه. یعنی هیچ راهی وجود نداره که زن بعد از فوت شوهرش که هیچ وارث دیگه هم نداره مالک یک خونه کوچیک بشه و آواره کوچه و خیابون نشه؟ چرا؟ شوهر میتونه در زمان حیاتش خونه‌شو به زنش صلح عمرا کنه. صلح عمرا یعنی چی؟ یعنی اینکه شوهر خونه‌ش رو به زنش صلح میکنه به این شرط که تا زمانی که زنده است شوهر خودش حق استفاده از خونه رو داشته باشه و برای اینکه خیالش هم از فروش خونه راحت بشه میتونه برای خودش حق فسخ در نظر بگیره و زن هم نمیتونه تا زمانی که شوهرش زنده است مانع حق انتفاع شوهرش بشه. اینطوری هم شوهر خیالش بابت خونه راحت میشه و هم زن بعد از فوت شوهرش مالک کل خونه میشه. بنابراین همسر محترم، آقای گرامی که وارث دیگه‌ای نداری جز همسرت که یه عمر عاشقانه باهاش زندگی کردی، اگه همسرتو دوست داری و دور از جونت نمیخوای بعد از فوتت همسرت سرگردون و بی سرپناه بشه، میتونی با حق فسخ خونت رو به همسرت صلح عمرا کنی.